گفته بودم که میام در مورد آخرین سفری که داشتیم صحبت میکنم و چون حالا فعلا سفر نمیریم، سفری که قبلا داشتیم و با هم دیگه مرور میکنیم و اون چیزایی که باید توش گفته بشه رو میگیم. تجربه آخرمون تجربه سفر ارمنستان بود و البته گرجستان که نشد و اتفاقای تلخی اونجا افتاد. من فکر کردم که در کنار سفر ارمنستان که ولاگش آماده میکنم در مورد گرجستان و اون اتفاقات لب مرز و تجربه تلخ رد شدن از طرف در واقع آفیسر گرج رو با شما به اشتراک بذارم، با این هدف که حداقل یه نفر این ویدیو رو ببینه و توی این مدتی که به سمت گرجستان حرکت میکنن و زمینی یا هوایی در واقع برنامه‌ریزی گرجستان رو میکنن بتونن اون مدارک لازم و چیزهای لازم رو همراه خودشون داشته باشن و حالا حداقل اون تجربه‌ای که ما داشتیم براشون پیش نیاد. البته اینم بگم که لزوما همه مدارکم اگر همراهتون باشه فقط به دلیل ایرانی بودن ممکنه که را ندن، آفیسر حال نکنه، اون موقع خوشش نیاد، یا نمیدونم اون دقیقا تو همون روز اون هفته روابط ایران و ارمنستان و آذربایجان و گرجستان و نمیدونم این چند تا کشور که همش با هم دیگه درگیرن یه چیزی شده باشه، یه موضوع دیپلماتیکی سیاسی خارجی به وجود اومده باشه که اینا با هم مشکل پیدا کرده باشن، بالا چش یکیشون ابرو خلاصه بوده باشه و بگن که خب حالا امروز مثلا ایرانی اینجوری مثلا گیر بدین. یعنی رسما این شکلیه، پاسپورت ایرانی رو ببینن میگن که خب برو حالا اون گوشه وایسا ببینیم حالا چی میشه و به شدت زمان بره، معطل میکنن، بی احترامی میکنن. حالا حداقل من تجربه خوبی نداشتم واقعا و اصلا خوب نیستش که آدم اولین تجربهشو از ریجکت شدن واقعا ریجکت شدیم دیگه، اولین تجربهش از ریجکت شدن اینجوری داشته باشه. ولی خب برای ما اتفاق افتاد و ما سعی کردیم ازش درس بگیریم، هرچند که واقعا تقصیر ما نبود، ولی خب سعی کردیم ازش درس بگیریم و سعی کنیم یه سری در واقع راهکارهایی که میشه اندیشید در راستای این که مزخرف بودن سیاست خارجی، کمکاری و ندونم کاری یه سری مسئول کمترین آسیب رو به برنامه سفرهای ما بزنن. اینجوری باید بگم در واقع. حالا دیگه نمیگم که تقصیر آخوند است، ولی خب بالاخره تا همینجاش. واقعا شرایط مالیمون اجازه نمیداد که بخوایم یه سفر دورتر و بلند مدت‌تر و گرونتر داشته باشیم. ترجیح دادیم که یه سفری باشه که هزینه کمتری برامون داشته باشه و خب در نهایت اون جاذبه مورد نظرمون هم حداقل داشته باشه و خب گرجستان به دلیل طبیعتش واقعا این قابلیت رو داشت. دلیل دومش هم همین بود که ما خب زمان زیادی نداشتیم، می‌خواستیم برگردیم بیایم، برنامه جنوب رو داشتیم چون مامانم اینا می‌خواستن بیان برن جنوب و ما باید زود میومدیم، به خاطر همین نمیتونستیم برنامه طولانی مدت بچینیم. اینجوری بود که یه برنامه کوتاه ریختیم و ارمنستان و گرجستان بهترین گزینه دم دستی بود. برنامه سفر ارمنستان اینجوری بود که ما گفتیم پرواز رو از تفلیس بگیریم، یعنی برای برگشت بگیریم تا اون آفیسره بیشتر اطمینان بکنه که خب ما میخوایم برگردیم. اطمینانش نسبت به اینکه ما بلیت پرواز برگشتمون رو داریم شاید بیشتر باشه تا اینکه بگیم میخوایم بریم تا سوار اتوبوس شیم برگردیم. یکی دلایلش واقعا این بودش. در نتیجه ما بلیت رفتمون رو زمینی گرفتیم با اتوبوس، از تهران حرکت کردیم به سمت یروان و 30 ساعت تو راه بودیم. گفتن 24 ساعته ولی به دلیل بارهایی که آقای راننده همراهش بود
که مثل اینکه متداوله. تقریبا 7 ساعت توی مرز، در حالی که همه مسافرها اومده بودن این طرف، به خاطر بارای آقای راننده معطل شدیم یه شب تا صبح کاملا. مسیرم از ابتدا بارونی بود، بارندگی بود، مخصوصا از زمانی هم که رسیدیم به مرز و بعدم ارمنستان بارندگی بود، مه بود جاده. البته خب مناظر خیلی قشنگی هم بود. مرز نوروز ایرانه، اینورم که میره برای ارمنستان. خانم اسقری چه حسی داری؟ ولی بارونش خوبه. آره با پاکی داریم میریم. انشالله برگردیم آزادی. اینجا هم رودخونه عرسه دیگه. در نهایت ما به یروان رسیدیم. ما یه هاستلی رو از قبل بوک کرده بودیم. حالا براتون آدرسش و مشخصاتش رو میذارم. توی بوکینگ ریتش خیلی خوب بودش و خب واقعا اونجا که رفتیم با فضایی که مواجه شدیم واقعا همونطوری بود که توی در واقع بوکینگ بهش امتیاز داده بودن. هم خیلی تمیز بود، هم مسئولش خیلی پسر خوب و در واقع با مزه‌ای بود و همراهی میکرده. ما تقریبا توی یروان 3 روز تقریبا بودیم، جای مختلفش رو دیدیم. خود یروان غیر از یه تعدادی کلیسا فضاهای در واقع مذهبیشون میشن، یه چند تا مجسمه که نماها و فضاهای شهری هستن و حالا بافت شهریش یه قسمت کوچیک اولد تاون داره، قسمت قدیمی شهره و حالا محروم تقریبا. فضای پاساژی زیادی نداره، اینجوری که بخوای بگی برندا و نمیدونم فضای خرید و بازار و اینجوری نیستش واقعا. خود شهر خیلی شهر کوچیکیه. محسن 2 بار یا 1 بار رفت دوید، میگفت کل مثلا اون رینگ اصلی دور شهر رو چرخیده، دور زده، میگفت نزدیک 6 تا 7 کیلومتره. یعنی توی فضای شهری خیلی راحت میشه پیاده رفت، کار شهری رو انجام داد. با دوچرخه خیلی مردم تردد میکردن. اسکوتر دارن تو شهر، بیشتر مردم مثلا جوان‌ترا از اسکوتر استفاده میکنن. دیلیوری تو شهر کلا موتور نیست، اسکوتر، دوچرخه است و پیاده. و خب خیلی منظمن. تو شهر صدای بوق نمیاد، پشت چراغ وای میسن. تو شهر پل هوایی وجود نداره. منظر شهری و نمای بصری شهر واقعا مخدوش نشده. زیرگذر هست، بیشتر یه تعدادی از چهارراه‌های اصلی، حالا چهارراه‌های دیگه زیرگذر داره. یه سری زیرگذرهای بزرگ تبدیل شدن به نمیدونم اسمشو بگم پلازا، یه فضای شهری زیرزمینیه. پاساژ هستن اون زیر کافه است، اون زیر رستورانه. یعنی یه بخشی از شهر زیرگذرها جریان داره و نه بو میده، نه احساس ناامنی میکنی، نه تهویهش بده. مثل اون چیزی که ما واقعا مثلا نمونهش چهار ولیعصر رو داریم، آدم میره توش میخواد فقط یه راه فرار پیدا کنه بیاد بیرون، مجبوری از اونجا رد چی واقعا یه موقعی. این قضیه واقعا خیلی به چشم من به عنوان کسی که خب خبر شهری کار کردم خیلی به چشمم اومدش، برام جالب بود. مردمش هم مردم آرومی هن. من ارمنی‌ها رو واقعا آدمای مهربون و آرومی دیدم. حالا سالها ما همسایه ارمنی داشتیم، محله ارمنی نشین بودن، همیشه هم واقعا اینجوری بودن، خیلی آرومن، مگه اینکه اذیتشون کنیم.
ولی اونجا هم با این قضیه خیلی روبرو بودیم که به شدت مهربون و همراه بودن. حس خوبی داشتیم از اینکه با ارمنی‌ها سر کله می‌زدیم، همراه بودیم، معاشرت می‌کردیم. و به خصوص توی مرز خیلی اون آفیسر ارمنی بهمون خیلی کمک کرد واقعا. خلاصه که ما اونجا بودیم، هوا انقدر سرد بود که من تو تمام مدتی که اونجا بودم واقعا چند دست لباس مثلا راحت رنگ و رنگ خوشگل برده بودم خودم اونجا مثلا جای مختلف بپوشم، ولی تو تمام مدتی که هم ارمنستان حالا تو چند روز بودیم و هم به سمت مرز حرکت کردیم دائم یا بارونی تنم بود یا کاپشن تنم بود و مثلا من تو 3-4 تا شلوارک با خودم برده بودم که اونجا شلوارک بپوشم، ولی فقط یه روز تونستم یکیشو بپوشم، بقیه روزا همش شلوار بشور بپوش هم یه دونه رو میپوشیدم. واقعا نتونستم اونجور که دوست داشتم مثلا لباسامو بپوشم. 2 روز قبل از سال نو رفتیم سمت مرز. یه ونی بود توی همون ترمینالشون به سمت تفلیس، ماشین یعنی داشتن، بلیتشو گرفتیم و حرکت کردیم. ما و تعداد دیگه‌ای که خارجی بودن، روس بودن، کره‌ای بودن، چینی بودن، ما هم مثل اونا حرکت کردیم. اینجا نقطه صفر مرزی بین ارمنستان و گرجستان. ما خروج کردیم، اون برم گرجستان همه ورود کنیم. خب رسیدیم مرز. ما و حالا اون نفرات دیگه که همراهمون بودن همه با هم وارد یه سالونی شدیم، توی صفی نوبت رفتیم وارد شدیم. قبل از ما 2 تا خانم دیگه بودن، یه خانم آقای دیگه بودن که با ماشینشون اومده بودن، یه آقای دیگه هم بود. خب ما هم با کوله بودیم. زمانی که نوبتمون شد، همون لحظه‌ای که پاسپورت ما رو دید، این خانم آفیسر پاسپورتی که ما رو که نگاه کرد اینجوری با دستش اشاره کرد برید اونور. همین، یعنی اصلا خوش زحمت توضیح و اینا هم نداره، برید اونور. 45 دقیقه تقریبا ما اونجا وایسادیم. ما 5 نفر ایرانی وایسادیم. همه رفتن، یعنی اینجوری بود که ماشینا میمدن اون جلو پارک میکردن، میرفتن دم اون باجه، پاسپورتشون رو نگاه میکرد، میذاشت تو این دستگاه، تموم شد میرفت. بعد 45 دقیقه اشاره کرد خب اینجوری با دست بیاین. اومدیم، اون خانم‌ها که جلوی ما بودن اونا وایسادن. 20 دقیقه طول کشید مدارک اونا رو بررسی کرد. تازه ما اونجا فهمیدیم که چیزی به اسم بیمه هم باید می‌داشتیم. به ما گفته بودن فقط حالا غیر از پاسپورتتون پول داشته باشین به ازای هر نفر $100 هر روز، بلیت برگشتتون، واچر هتلتون، همینا کافیه. به ما اصلا هیچ چیزی در مورد بیمه کسی نگفته بود. حالا ما حداقل شاید کامل بررسی نکرده بودیم، نمیدونم. خانم آقای جلوتر از ما مدارکشون رو دادن. کار اونا هم 20 دقیقه طول کشید چون مدارکشون رو کامل دادن اونور آفیسر برد بررسی کنه. آفیسر برگردون. اون آفیسر اصلیشون دوباره بررسی کرد، رفتن ماشینشون رو چک کنن و خب اونا رفتن چون بیمه داشتن. نوبت ما که شد رفتیم صحبت کردیم، یعنی مدارکمون رو دادیم. گفتش که دوباره یه ذره بالا پایین کرد، رفت دوباره پیش آفیسر اصلیشون، برگشت گفتش که شما نمیتونید برید. گفتیم چرا؟ گفت شما بیمه ندارید. بعد ما هی توضیح دادیم، گفتیم ما نمیدونستیم بیمه لازمه، ما الان بلیت داریم، ما بلیت برگشت داریم، این واچر هتلمونه، این اطلاعاتمونه، این همه چی مشخصاتمونه. نه شما بیمه ندارید نمیشه. تمام این زمانی که داشت با ما حرف میزد یه دوربین کوچیکی داشت، دستش اینجوری گرفته بود به سمت ما، اینجوری نگه داشته بود، انگار که مثلا ما نمیدونم مجرمیم، نمیدونم ما چی هستیم. داشت ضبط میکرد تمام مکالمات و همه حرفا رو. نمیدونم واقعا این متداوله. این خلاصه که نذاشت، گفتش که نمیشه، شما نمیتونید برید و برید. ما هی اصرار کردیم، گفتیم که نه خب چرا، ما بلیت داریم، بلیتمون کنسل میشه، ما ضرر میکنیم، چرا، برای چی؟ خلاصه یکم وایسادیم که مثلا بتونیم بیشتر صحبت بکنیم. یکی آفیسر دیگه شون اومد، گفتش که چرا اصرار میکنید، شما میخواید برید.
من گفتم به خاطر اینکه نوروزه، سال نوه، ما دوست داریم که سال نو یه جای جدید باشیم، دوست داریم سال نو رو برنامه‌ریزی کردیم که سال نو رو اونجا باشیم. اسم نوروز که اومد آقای یه ذره نگاهش متفاوت شد و یه جوری انگار نگاه کرد که انگار خب میدونست نوروز چیه و سال نو چیه و اینا. یه ذره صبر کرد، رفت دوباره اون قسمت عقب پیش اون آفیسر اون پشتیه، دوباره برگشت اومد گفت نه نمیشه شما برید. بعد محسن گفتش که خب ما میتونیم بریم بیمه رو بگیریم برگردیم بیایم. گفت not today, tomorrow. گفتیم خب اوکی، پس ما بریم بیمه‌مون رو بگیریم امروز، فردا بیایم دوباره. گفت اوکی بریم. ما هم گفتیم خب باشه، همینجا میریم لب مرز بیمه رو میگیریم برمیگردیم میایم. خب این چیز سختی نیستش، برمیگردیم میایم. اینجوری بود که ما برگشتیم و خب دیگه شرایط، یعنی همون موقع برنگشتیم، یه هتل اونجا لب مرز دادیم، یه شب موندیم، سیم کارت گرفتیم چون باید بوکینگ اقامتمون توی تفلیس هم دوباره تغییر میدادیم، لازم بود سیم کارتمون رو دوباره بگیریم، یه پول بیمه رو دوباره دادیم و خب اینا همه هزینه بود، نزدیک 100 خورده دلار دوباره لب مرز فقط هزینه همین جور چیزا شدش. صبح برگشتیم. سلام، الان ساعت 8:30 صبح. ما دیروز که به خاطر بیمه بهمون گیر دادن گفتم برگردید، رفتیم لب مرز اون و ارمنستان به راحتی دوباره برگشتیم. خیلی رفتار دوستانه‌ای دارن ارمنیا، خیلی بیمه‌مون رو گرفتیم، سیم کارت ارمنی هم گرفتیم، دوباره بوکینگ کردیم، یه شب هم اونجا هتل گرفتیم موندیم. الان باز برگشتیم، الان دوباره از مرز ارمنی رد شدیم و اینجا داریم وارد مرز گرجستان میشیم. خانم اصغری هم که اینجا حضور دارن، بریم ببینیم باز چی میگم. دیروز شاید تا وقتی که ما بودیم 10 ها آدم رد شدن، حتی نگاهشون هم نمی کردن. فقط این که ایرانی‌ها خیلی گیر می‌دادن، خیلی واقعا بیمه یه چیز مسخره‌ای بود که گیر داد به ما. ما بلیت برگشت هواپیما داریم، رزرو هتل و همه چی هم داریم. خب حالا بریم ببینیم چی میشه. چکریم. صبح برگشتیم و هنوز شیفتشون عوض نشده بود، همون نفرات قبلی بودن. برگشتیم و اونجا خانم گفت شما چرا برگشتین؟ یعنی جا خوردن. و گفتیم که خب خودتون گفتین، شما گفتین بریم فردا بیاین، فردا بیمه بگیرین بیاین. ما هم بیمه رفتیم گرفتیم، نشونشون دادیم، گفتیم ما با بیمه برگشتیم. گفت نه نمیشه، شما باید 1 ماه دیگه بیاین. اصلا موندیم. گفتیم خب تو گفتی برو فردا بیا و اصلا قبول نمی‌کرد. میگفت نه شما باید 1 ماه دیگه بیاین. حالا هی ما دوباره از اول همین چیو توضیح میدادیم، میگفتیم ما دیروز اومدیم، ما اینجا اومدیم، شما با ما صحبت کردین، گفتیم که شما بیمه ندارین، بریم بیمه‌تون رو بگیرین برگردین بیاین فردا بیاین. شما خودت گفتید. نه من همچین حرفی رو نزدم، من نگفتم، برین شما باید 1 ماه دیگه بیاین. تو همین ایروبیر صحبت با این خانم بودیم که تمام مدت هم داشت دوباره ضبط می‌کردش. یه آقای دوباره همون رئیسشون بود، نمیدونم از همون قسمتشون اومد گفت چی شد و گفتم که ما گفتیم که خب این خانم به ما گفته برین فردا بیایید و ما رفتیم بیمه‌مون رو گرفتیم، اینم مدارکمونه، اینم مستنداتمونه، ما می‌خوایم بریم. بعد نگاه کرد و خانم رو صدا کرد اومد این طرف، هم به زبون خودشون یه چیزی به این گفت. یهو دیدم آقای عصبانی شد، هی اشاره کرد بریم بیرون بریم بیرون. گفتم محسن، من عقب وایساده بودم، محسن جلو بود. گفتم محسن چی گفت به این عصبانی شد یه دفعه یهو شروع کرد اینجوری به ما پرید قشنگ. یهو این داره به خانمه داره به این میگه که شما دارین دروغ میگین، من این همچین حرفی رو نزدم. گفتم من دیگه اصلا یهو اینجوری یوقاتی کردم دیگه، واقعا اصلا این داره میگه ما دروغ دارین میگیم. بعد شروع کردم بلند که این داد زدم دیگه، واقعا عصبانی بودم. گفتم که یعنی چی؟ ما دروغ نگفتیم، تو دروغ گفتی، تو داری دروغ میگی، ما به خاطر حرف تو مرز دیشب موندیم، تو گفتی برو فردا بیا و اینکه تو اشتباه کردی. هی اینا رو انگلیسی هی چند بار هی تکرار میکردم، داد میزدم.
و خب براشون نمیدونم، براشون بد بود یه نفر اونجا داره داد میزنه جلوی همه آدمای دیگه اونجا که داره بهشون میگه دروغگوین شما و دروغ گفتین و اشتباه کردین. و خب ماموراشون اومدن و میگفتن خب شما باید بریم بیرون، ما رو قول میدادن و گفتن شما باید بریم بیرون. و خب این خیلی چیز خوبی نیست، یعنی واقعا نباید با آفیسر لب مرز درگیر بشی. ولی خب من واقعا عصبانی بودم، واقعا چیزی دیگه اونجا برام قابل تحمل نبود. نهایت بی احترامی، نهایت رفتارهای زشت داشتن، به همون دروغ گفتن، با همون همچین رفتاری داشتن و در نهایت به ما میگفتن دروغگو. این واقعا رفتار خیلی زشتی بود. و نکته جالب این بود که وقتی تو شما چه زمینی چه هوایی به هر دلیلی شما رو ریجکت میکنه توی مرز، حالا تو هر موقعیتی که هستش، باید به شما توی پاسپورتتون یا یه برگه‌ای بدن یا توی پاسپورتتون یه توضیح بنویسن که به چه دلیل شما ریجکت شدی، دلیل ریجکتی شما رو بگن. چرا؟ چون اون کشوری که شما ازش اومدین بیرون و مهر خروج خورده تا شما برین وارد یک کشور دیگه‌ای بشین، وقتی برمیگرده ازت سوال میکنه، میگه تو چرا ریجکت شدی، داری دوباره به کشور من برمیگردی. پس ما باید توضیح بدم به اون، بگم چرا برگشتم. به ما هیچ برگه‌ای نده بودن، تو پاسپورتمون هم هیچ مهری نخورده بود، هیچ دلیلی نداشتیم بریم بگیم چی. خب آفیسر ارمنی هم هی به ما میگه خب چرا شما رو برگردوندن، من نمیتونم اجازه بدم، شما باید بری برگه بگیری برای من برگردی. و خب اونم به ما برگه نمیدادن. این وسط قشنگ گیر کرده بودیم. و خب اینجا بود که گفتم واقعا ارمنی‌ها خیلی آدمای راه بیا و همراهی بودن، خیلی آدمای مهربونی بودن، درک میکردن. و خب انگار که این اتفاق خیلی متداول هم بود و خیلی افتاده بود قبلا که این آفیسر ارمنی من تعریف میکردیم براشون که خب چه اتفاقی افتاده، کلاشون اینجوری تکون میداد که یعنی خب میدونه چه وضعیتی اونجاست و اونا چه رفتارایی میکنن. ولی خب بازم اون رئیسشون اجازه نمیداد که اینا تایید بکنن که ما برگردیم. در نهایت یه خانومی از همون سیستمشون لطف کرد واقعا با تلفن شخصی خودش به یکی از کسایی که اونجا ایرانی بلد بود همکارشون و نبود تلفنی زنگ زد. خانم خیلی سخت میتونست ایرانی فارسی صحبت بکنه. به ما گفت فقط به من تعریف بکنین، به من بگین چی شده که من به اینا بگم چه اتفاقی اون طرف افتاده. اینا متوجه نمیشن چه اتفاقی اون ور افتاده که بخوان راه شما رو برگردونن. که ما برای این توضیح دادیم، گفتیم آره اینجوریه، اینا ما رفتیم اونجا به ما گفتن بیمه نداریم، ما مستنداتمون کامل بوده ولی به ما گفتن بیمه نداریم. ما رفتیم برگشتیم اومدیم بیمه گرفتیم و حالا اینا دوباره میگن نه و نمیشه و باید 1 ماه بگذره. و اصلا میگم 1 ماه یعنی چی؟ شما الان صبر کنین شیفت اینا تموم بشه میتونیم برین. چرا اینا این کارو کردن واقعا؟ ولی خب ما دیگه وای نستادیم. خلاص این خانم برای اینا توضیح داد و اون آفیسر ارمنی هم قبول کرد و برگشتیم. ما رفتیم با همه چیز، بازم راه نداد، لج کرده بود لعنت. ارمنی‌ها به ما میگفتن که یه ساعت بعد اینا شیفتشون عوض میشه، شما برگردید دوباره برید اونجا، آفیسرهای جدید میان و اینا بهشون توضیح بدید که آره دیروز اومدیم، چون گفتن برین بیمه بگیرید دوباره بیایید و میذارم برید. ولی خب ریسک داشت دیگه، مسیح هم گفت نریم، ریسک هم داشت دیگه. ما نرفتیم و برگشتیم. الان توی یروانیم، میخوایم سال نو 1402 رو توی یروان بگذرونیم. من مسخری هستم. نگاه کن الان آفیسر گرج بهش بدید که پاره میکنه اینجوری به خدا. حالا منم اعصابم خورد، داغون، اینجوری اشک، یعنی واقعا میخواستم یه سری عالم آدم رو فوش بدم. اعصاب هیچی رو نداشتم واقعا. بارون می اومد، بارمون کولم سنگین بود، خسته شده بودم، خیلی حس واقعا شرایط بدی بود. و هی هم به محسن میگفتم محسن بلیط‌ها رو چک کن بریم، فقط میخوام برم اینجا نمونیم واقعا دیگه. خیلی حس بدیه. تو توی موقعیتی قرار میگیری که تقصیر تو نیست، تو اشتباهی مرتکب نشدی، چیزی نبوده که مربوط به تو بوده باشه، ولی داری توهین میبینی، بهت بی احترامی میشه، به خودت به عزت نفست پایین میاد، اصلا همه جوره کوچیکت میکنه اون طرف مقابل و تو هیچ کاری هم نمیتونی بکنی. این خیلی حس بدی بود واقعا. دوباره برگشتیم یروان، یه هاستلی دوباره هماهنگ یعنی بوک کردیم، رفتیم هاستل دوم. هاستل خوبی نبود واقعا، خیلی بد بود.
ولی خب ما فقط یه جایی میخواستیم دوش بگیریم بخوابیم، یعنی شب سال نو بود. اون شب یه جایی باشیم، فقط یه جایی بگیریم که فردا دیگه میخواستیم بلیط گرفتیم که فرداش برگردیم. اومدیم خونه، لباسامون رو گذاشتیم و یه دوش گرفتیم و لباس پوشیدیم و رفتیم بیرون. شب سال نو هم رفتیم دوباره کلی رستوران گردی کردیم. یه سری غذاهاشون که غذای خودشون بود چند تاشو خوردیم که حالا براتون میذارم. فرداش هم که خب بلیط گرفتیم برگشتیم تهران، یعنی ما یکم تهران بودیم. من میخواستم حالا اینو بگم که یه شرایطی تو سفر به وجود میاد که تقصیر هیچ کس نیست، یعنی تقصیر شما نیست، تقصیر همسفراتون نیست، تقصیر نمیدونم کسایی که مرتبط با شما هستن نیستش. یه موقعیتی پیش میاد که شما تحت تاثیر اون قرار گرفتین و موقعیت سختی هم هست. خیلی مهمه که واقعا تو اون شرایط آرامش خودتون حفظ کنین، آرامش خودمونو میگم اول آرامش خودمون رو حفظ کنیم، سعی کنیم آروم باشیم، خوب فکر کنیم تو اون موقعیت چه کاری بهتره. واقعا تصمیم عجولانه نگیریم، واکنش عجولانه نداشته باشیم. این واقعا مهمه. تو اون موقعیت من خیلی حس بدی داشتم، اعصابم خورد بود دیگه. لحظه آخر اون تیکه آخر که گفت شما دروغ گویین، دارین دروغ میگین، دیگه منفجر شدم، دیگه نمیتونستم خودم واقعا کنترل کنم. ولی خب در کنارش محسن خیلی آرومتر بود، یه جاهایی با دوربین حرف میزد، یعنی فیلم میگرفت، خودش هم تخلیه میکرد یکم فکر کنم. ولی خب خیلی آرومتر بود، سعی میکرد واکنش‌های کمتری داشته باشه، سعی میکرد بیشتر سعی کنه با اونا حرف بزنه، ولی خب البته اثر نداشت. ولی اینکه توی همچین موقعیتی آرامش خودت رو حفظ بکنی واقعا چیز مهمیه و این از این جهت واقعا برای من تجربه بود که موقعیت‌های مشابه اینجوری که حالا ان پیش نیاد، ولی توی همچین موقعیت‌هایی بتونم آروم باشم، بهترین فکر رو بکنم، بهترین تصمیم رو بگیرم و بتونم مدیریت کنم اون شرایط رو واقعا. چون این موقع‌هایی نمیشه، یه چیزایی نمیشه، حالا چه تقصیر ما باشه چه تقصیر دیگران، نمیشه. باید از اون به بعد رو برنامه‌ریزی کنیم که کل سفر به هم نریزه. و واقعا اونجا هم این کار رو محسن انجام داد، خیلی خوب بودش. حداقل اون یه روز و نیم باقی سفر که شب سال نو هم بودش به همون خوش گذشت، اتفاقای خوب افتادش. در همین راستا من گفتم که این تجربه تلخ رو با شما به اشتراک بذارم. امیدوارم که یه نفر، حتی یک ایرانی هم که شده این ویدیو رو ببینه و مدارکش رو کامل کنه. وقتی میرید به گرجستان علاوه بر بوکینگتون، یعنی وچر هتلتون، بوکتون، هم بلیتتون، هم پولی که باید همراهتون داشته باشین، همه این علاوه بر اینها بیمه مسافرتی هم داشته باشین. حداقل توی آپدیت آخرشون من میدونم که بیمه مسافرتی لازمه. توی این 2 ماه اخیر اینو داشته باشین تا ببینیم که دیگه حالا جدید چه ایرادی میگیرن. البته که حتی اگه همه اینا هم باشه بازم ممکنه خوشش نیاد، نذاره برید. نمیدونم الان واقعا زوده بگم یا نه، ولی امیدوارم این چند تا ویدیویی که تا حالا گذاشتم و دیده باشین، خوشتون اومده باشه، تونسته باشم چیزایی که لازمتون باشه رو بگم بهتون، استفاده بکنید توی سفر و سفرهای بعدی که میرید و شاد باشین، خوشحال باشین، هر جا هستین خوب باشین. حالا که تا اینجا شدیدین، اگه دوست داشتین این ویدیو رو هم لایک کنید، پیج من هم سابسکرایب کنید. امیدوارم تو ویدیوهای بعدی، تجربه های بعدی بتونم بیشتر باهاتون حرف بزنم، بیشتر همراه هم دیگه باشیم، بیشتر بهمون خوش بگذره. دوستتون دارم. خداحافظ.